در کنار قهرمان جدید دسته میدل ویت رضا قربانخانی هستیم. میخوام که نظرش رو در مورد فایتش بگه، فکرش که الان آروم‌تر شده، در مورد پیروزی صحبت کنه، در مورد شرایط کمپ تمرینیش، تیمی که هستید یا حریفای تمرینیش و هر چی که دوست داره. فرصت مال رضاست. به نام خدا. حالا برای این مسابقه پلن‌های خیلی خوبی چیده بودیم، از تیم خوب با سرمربیگری آقای علی معتمد حریف خوب آنالیز کرده بودیم. خوب قشنگ من یک هفته مونده بود به این بازی رو قبول کردم، یه هفته اصلا قرار نبود بازی کنم، ولی خب من برای اینکه من میخوام بهترین باشم، برای اینکه بهترین باشم باید بهترین ها رو بزنم. اصلا برای من مهم نیست یه نفر 8 بازی داشته باشه چه 80 تا بازی داشته باشه، باخت داشته باشه باخت نداشته باشه، من رضا قربانخانی ام، من کسی ام که خاک این ورزشو خوردم، من زحمتشو کشیدم، این کمربند که روشونه منه من کلی براش بابتش عرق ریختم. تیم خوبی دارم، تیمم همیشه پشتمه، تیم موتی از سرمربیگری آقای معتمد واقعا راضی اوکی، هم به عنوان برادر هم به عنوان سرمربی همیشه پشت بچه‌ها بوده، همیشه هست و واقعا من دستشو میبوسم. خب برنامه برای دفاع از کمربندت داری؟ میدونی که بعد از تو چالش شدی. آره اصلا برای من مهم نیست، من هر کی که نباخته، هر کی فکر میکنه خیلی خوبه، هر کی فکر میکنه واقعا الان فرشته قلای بهش ایرانی نباخته بود، تو ایران هر بازی کرده بود چه آماتور چه حرفه‌ای برده بود، من هر کی که فکر میکنه خوبه من حاضرم باش بازی کنم، هیچ برام هیچ فرقی نداره کی باشه، چه استایلی باشه، 77 باشه 84 باشه، برام مهم نیست. خیلی عالی. در کنار همینطور آقای علی معتمد هستیم، سرمربی و مربی تیم موتی، مربی رضا. علی جان چیزای خیلی جالبی تو بازی رضا دیدیم، مثل راشن هند کرافت و باقی موارد. دوست دارم که در مورد کاری که داری انجام میدی، حرفای خیلی ادامه صحبتای قشنگی که کردی، برای ما یه تایم کوتاهی صحبت بکنی. 100%. خب من سلام عرض میکنم خدمت عمتون. اول اینکه از راجع به رضا حرف بزنم، اینکه تو هزینه یه چیزو بدی بهت تحویلش میدن. رضا هزینه کمربند رو داده بود. هزینه‌اش چی بود؟ صبح تمرین، شب تمرین، صبح تمرین، شب تمرین. هیچ چیزی توی اون تمرینش کم نذاشت. نمیدونم غذای درست خورد، شب خوب خوابید، با حریف تمریناش خوب تمرین کرد. همه ی هزینه‌اش رو داد، جوابش رو گرفت. این از رضا. از من اینکه داشتم میگفتم که یه خورده رزمیکارا چهره این ورزش رو بهتر کنیم. یه خورده دیدی راجب MMA حرف میزنن، میگن همونی که وسط قفس میرن همدیگر رو میزنن، نمیدونم دعوا میکنن، این نیست. همه اینا تکنیکه، همه اینا سخت کار کردن هر روز ما توی باشگاه، چه فکری چه بدنی. پس یه خورده سعی کنیم بیرون قفس هم درست‌تر باشیم، یه خورده روی رو کاری که داریم میکنیم و قشنگ‌تر جلوه بدیم. ما داریم هنر رزمی انجام میدیم، ما دعوا نمی‌کنیم. اگه دعوا بود که همه میتونستن بزنن، رضا با فکرش برد، 80% فکر کرد، 20% بدنش کار کرد. این از این. یه خورده سعی کنیم همدیگر رو خراب نکنیم. یه خورده رزمی کار، من اگه بخوام رضا رو خراب کنم من بالا نمیرم، منم قراره باهاش برم پایین. پس من سعی کنم خودم رو بهتر کنم که برم بالا، سعی کنم خودم رو بهتر کنم، نه اینکه بخوام خراب کنم. جلوه این کار رو درست کنیم، این ورزش پابلیک میشه، ورزش آزاد میشه توی این کشور و ما پتانسیال بهترین رو داریم. ما میتونیم بهترین توی جهان باشیم، 100% مطمئنم که میتونیم بهترین باشیم. پس یه خورده بیرون قفس درستش کنیم. حالا هوادارا علاقه‌مند ورزش گرپلینگی اگه دنبال بکنن، همونطور که گوردن رایان گفت، توی 10 سال آینده احتمالاً چهره‌های خیلی قوی رو از ایران خواهیم دید. میخوام در مورد فایت بعدیت هم یه صحبت کوتاهی با من بکنی، چون میدونم کمتر از یه ماه یه فایت دیگه هم داری. آره یه فایت یعنی چیدن برای ما توی افغانستان، سازمان شب نورد SLFC. حریفم حریف خوبیه، ولی من اون زمانی که اون فایت رو قبول کردم قبل عید بود، یعنی کرونا هنوز جدی نشده بود و من قبول کردم. من اون موقع که اون فایت رو قبول کردم کمربند نداشتم، ولی الان کمربند دارم. قبول نمی‌کنم با کسی که توی آندرکارت بازی کنم، باید خوبشونو بذارن جلوی من. حتما همینطور خواهد بود و فکر می‌کنم برایش هم حسابی آماده باشی. آماده روی فور. بسیار عالی، خیلی خوشحالم از اینکه با هم صحبت کردیم. خوشبختم، قربون شما، ممنونم علی معتمد.